سلام و صبح بخیر. سمد هستم، بازم از چینل یوتیوب خانه سیار و بازم از جزیره لوفوتن. اینجا یک پارکینگ است. شب هم اینجا استاد کردم، خو شدم دیگه. اینا لخستیم 7 بجه صبح است. میخوایم که اول یک خانه تکانی کنم، بعد از یک صبحانه جور کنم دیگه. صبحانه رو خورده باز ببینیم که قسمت کدام طرف میکشانه. باش براتون نشان بدم که در کجا هستم. امروز میخوایم یک شیرچای جور کنم با سبک خانه سیار. ببینین که چطور است. من میازگالی ها رو ببرم.
ها اینجا ماندیم که جوش بیاید. در سر ازی باز یک ذره چای مندازم. چای که از جوش میتم و جوش میتم. بعد از او شیر مندازم. شیر که انداختم، شیرم که جوش خورد، در سر از او یک ذره ایل و یک ذره بوره اونمو است که شیرچای آماده میشه. یکی از دوستا که پرسان کرده بود که اینترنت از کجا میکنی؟ در نروژ اینترنت پیدا میشه نمیشه؟ در نروژ در داخل شهرهای کلانش مثل پایتخت شهر برگن، همین شهرهایی که زیاد بیروبار و جمع و جوش است شاید زیاد باشه هات اسپات، ولی طرفای اطرافش که بیایی ما تا بال اینترنت ندیدیم غیر یک جایی که لاوز داده بود که فری وای فای، دیگه ما تا بال ندیدیم. فکر کنم بسیار کم پیدا میشه. ولی خودم یک سیم کارت دارم که یک شرکت آلمانی قرارداد دارم. اینترنت ما unlimited 5G است همراه رومینگش. رومینگ چی از رومینگ اونو است که غیر از اون مملکتی که زندگی میکنی سیم کارت از اونجا گرفتی، در اکثر مملکتایی که میری و مثل اونمو اینترنت و سیم کارت داخلی حساب میشه. رومینگ سیم کارت ما که است مملکت‌های اروپایی فری است و انلیمیتد است، نامحدود، یعنی خلاصی نداره. هر قدری که ما اینترنت استفاده کنم، اپلود کنم، دانلود کنم، دیگر هر قدری که داخل آلمان از اینجا زنگ بزنم در تلفن‌های خانه، در تلفن‌های دفتر، در تلفن‌های موبایل، دیگه از اونجا برای ما زنگ بیاید. کل از یا مجانی است، شامل اونمو پاکیجش میشه که ماهانه ما 25 یورو میتم. اینترنتش unlimited است و هم 5G یعنی بسیار پرسرعت است. ولی اکثر جایا 5G رو پوشش نمیته، امو حداقلش 4G میآید. ما تا بال هر جای رفتیم سویدن، در فنلند یا همینجا اینترنت ما 4G آنتن میته و سرعتش هم بد نیست. من راضی هستم و دمای 25 یورو میتم که برای ما بسیار خوب است، به خاطر که ما اینترنت زیاد استفاده میکنم. 22 روز ما اینترنت
خارجی استفاده کردیم، رومینگ دیگه، اینترنت رومینگ استفاده کردیم. 100 و چند جی بی ما مصرف کردیم، ولی ما 1 سنت پیسه اضافی دیگه نمیتونم غیر از مو 25 یورو در ماه دیگه. اینی در جواب سوال همون دوست ما که پرسیده بود که اینترنت چه رقم است. شیرچای ما آماده شد. اینترنت ما اونو رقم است. ایل یادم رفت، باید یک ذره ایل کار کنم. که شما میبینه نمیبینه. یک گلاس شد، یک کمک اضافه کرده. یعنی هم از شیرچای با سبک خانه سیار. بچه لینک پیج اینستاگرام و فیسبوک خانه سیار ما در دیسکریپشن میمانم. اگر خواستین برین فالو کنین، لایک کنین، به خاطر که باز اکثر ما در اونجا میمانم. دیگه اینی بود یک ویدیوگای کوتاه از امروز. کسایی که درخواست کرده بود که ویدیو را یک ذره طولانی کو، دیگه ببخشید ما دیروز نتانستم به خاطر که کمک پیاده روی کرده بودم، خسته شدم. بعد از چشم مرا یک 2-3 ساعت خواب برد. وقتی که خستم که ناوقت شده بود، دیگه ویدیو جور نکردم. در آینده انشالله کوشش میکنم که ویدیوی طولانی و طولانی تر جور کنم. دیگه تا ویدیوی بعدی همتان به خداوند میسپارم. شب و روزتان خوش، شاد و موفق باشین. خدا حافظ.